تفاوت نظریه دکتر رستگار با نظریه‌های قبلی چیست؟ مشکل عمده پژوهش‌های کلاسیک در مورد تشکیل نوکلئیدها و نوکلئوسیدها چگونگی ایجاد فسفات‌های فعال خصوصاً فرم اسیدی اوناست. اما بر اساس شرایطی که در تئوری ما وجود داره، نمک‌های اسیدی فسفات و پیروفسفات میتونن به مقدار زیادی در آبفشان‌های دور سوم و منافذ هیدروترمال تولید شده به صورت دائم وارد آبگیرها شوند. پیروفسفات‌ها در آب اسیدی هم عمر طولانی تر داشته، هم فعالتر عمل میکنن. مشکل عمده‌ای که اینجا وجود داره ایجاد شدن اشکال بسیار متنوعی از مواد آلی است که فقط تعداد محدودی از اونها میتونن در حیات شرکت داشته باشن. مثلا فقط نوع خاصی از قندریبوز میتونه برای تشکیل پولینوکلئوتیدها مناسب باشه، در حالی که شرایط آبگیرهای این دوره قندهای بسیار زیادی رو ممکنه به وجود بیارن. آزمایش‌ها نشون دادن که اگر تولید قندها به وسیله فسفر فعال انجام بشه، درصد قابل توجهی از قندهای تولید شده ریبوز هستند. بنابراین بر اساس تئوری ما که فسفر فعال در اون نقش اساسی داره، این قندها بیشتر تولید میشن. اما همین قندهای ریبوز هم انواع مختلفی دارن، بعضی چپگردن، بعضی راستگرد. اما به نظر میرسه در اینجا نوع انتخاب طبیعی صورت میگیره و خواهیم دید در ادامه مسیر حیات اون موادی که برای ایجاد سیستم منظم حیات مفید نیستن حذف میشن. و این نکته جالبیه. با این دیدگاه میشه گفت در واقع انتخاب طبیعی و تکامل خیلی زودتر از اون چیزی که داروین حد زده بود آغاز شده، مدت‌ها قبل از پیدایش اولین سلول. آب آبگیرها دائما در حال کم و زیاد شدن است. خشک و خیس شدن دائمی لجن‌های اطراف آبگیر موجب می شود که در زمان خشک شدن طول پولینوکلئوتیدها افزایش یابد و در زمان آبگیری مجدد آب داغ و اسیدی آبگیر آنها را قطعه کند. این کاهش و افزایش دائمی طول پولینوکلئوتیدها باعث میشه که اونایی که از نوکلئوتیدهای طبیعی تشکیل شدن افزایش یابند، چرا که آزمایش‌ها نشون دادن اولا اتصال بین نوکلئوتیدهای طبیعی پایدارتره و دوما پولینوکلئوتیدهایی که غیر خالص باشن امکان افزایش طول کمتری دارن. به زودی رشته‌های پولینوکلئوتید که به سطح گل رز چسبیدند با نوکلئوتیدهای مکمل خود ترکیب شده و یک زنجیره دو رشته‌ای DNA را تشکیل می‌دهند. از این پس پیدایش رشته‌ها اتفاقی نبوده و این رشته‌ها الگویی برای تولید رشته‌های مکمل جدید می‌شوند. انتخاب طبیعی در این مرحله هم صورت می‌گیره. یعنی اگر زنجیره تک رشته‌ای خالص باشه، فقط نوکلئوتیدهای خالص راستگرد یا چپگرد روی آن قرار گرفته رشته مکمل خالص ایجاد می‌کنند. در نتیجه نوکلیک اسیدهای دو رشته خالص ایجاد میشن. بر اساس فرمول‌های شیمیایی فراوانی که دکتر رستگار معتقده میتونه در این آبگیرها انجام بشه، میشه فهمید که مواد بسیار مهمی مثل GTP و ATP پدید میان. این مواد بسیار مهم میتونن انرژی لازم رو برای واکنش‌های بسیار مهمی مثل تولید پروتئین‌ها تأمین کنند. نکته جالب در مورد تولید پپتیدها این است که این مواد میتونن در هر سه مرحله تکامل شیمیایی زمین به روش‌های مختلفی تولید بشن. همونطور که دیدیم در مرحله دوم به وسیله پخته شدن گل رز و در مرحله سوم به وسیله فسفات‌های فعال در درون آبفشان‌ها و در مرحله چهارم پپتیدها به کمک انرژی فسفات‌های عالی مثل ATP به وجود میان، درست مثل درون حیات امروزی. بنابراین میشه گفت که تولید پروتئین‌ها در طول این سه مرحله تکامل تدریجی داشته. از دخالت مواد کانی رسی در مرحله دوم که شباهت چندانی به حیات امروزی نداشته شروع شده و به پلیمریزه شدن به وسیله ATP که مشابه مکانیزم سلول‌های امروزیه در مرحله چهارم رسید. پروتئین‌ها نیز در طول خشک و خیس شدن حاشیه آبگیرها همانند رشته‌های RNA به تدریج خالص شده و گام به گام برای فعالیت‌های زیستی آماده تر می‌شوند. در سیستم‌های زیستی پروتئین‌ها هم نقش ساختمانی دارند و هم نقش آنزیمی. از این رو با پدید آمدن پروتئین‌ها می‌توان شروع متابولیسم را محتمل دانست.
تولید مثل و متابولیسم دو فرایندی هستند که حیات بدون هر کدام از آنها بی‌معنی است. یک مسئله مهم که همیشه باعث اختلاف نظر در بین دانشمندان علم حیات بوده اینه که آیا ابتدا تولید مثل به وجود اومده یا متابولیسم. اما به نظر میرسه که هیچ کدام نمیتونن مستقل از دیگری به وجود اومده باشن و تکامل یابند. متابولیسم و تولید مثل در واقع قطعات یک سیستم می باشند. این سیستم است که قادر به حفظ خود و تولید مثل و تکامل می باشد. اما تئوری‌های موجود در مورد منشأ حیات قادر به توضیح ایجاد همزمان این دو نیستند، در حالی که در نظریه دکتر رستگار چنین مشکلی وجود نداره. بر اساس مدل ما در آبگیرهای دوره چهارم هر دو ماده پروتئین و نوکلیک اسید در کنار هم امکان تولید دارند. بنابراین ما معتقدیم که متابولیسم و تولید مثل هر دو در یک زمان به وجود اومدند و چنین محیطی حاوی پروتئین و نوکلیک اسید مکان مناسبی رو برای ایجاد اولین هسته‌های حیاتی پدید آورده. در این اواخر کشف مهمی صورت گرفته که نشون میده RNA میتونه علاوه بر داشتن خصوصیت تولید مثل نقش آنزیمی هم برای برخی از واکنش‌های ساده داشته باشه. بنابراین گروه سومی هم از دانشمندان پیدایش حیات رو بر پایه RNA دونستن که هم خاصیت تولید مثل داره و هم متابولیسم. اما نباید از یاد بره که متابولیسم در جانداران بر پایه پروتئین هاست. به هر حال در زمانی پروتئین ها باید وارد سیستم حیاتی شده باشند. این پروتئین ها چگونه تولید شدند؟ چگونه وارد سیستم حیاتی شدند؟ در حیات امروزی RNA هایی شبیه به RNA پیامبر اطلاعات ژنتیکی را از DNA گرفته و به ریبوزوم ها منتقل می کنند. گروه دیگری از RNA ها به نام RNA های ناقل به اسیدهای امینه متصل شده و آنها را به ریبوزوم منتقل می کنند. ریبوزوم شبیه به کارخانه‌ای عمل می کند که از سوی رمزهای روی RNA پیامبر را گرفته و سوی دیگر با کمک ناقل اسیدهای امینه مخصوص این رمزها را روی آن قرار می دهند. بدین صورت رمزهای روی RNA به یک پروتئین ترجمه می شوند. ریبوزوم از اتصال پروتئین و پولینوکلیدهای خاصی تشکیل میشه. بنابراین با توجه به وجود هر دو این مواد در آبگیرهای اولیه امکان داره ریبوزوم‌های بسیار ساده‌ای به وجود بیان. گرچه در این سیستم اولیه هنوز رمز مشخصی برای آمینو اسید بر روی RNA وجود نداره، در نتیجه از هر RNA ممکنه پروتئین‌های متعددی به وجود بیان. اما در هر حال این کارخانه ساده پروتئین سازی بسیار کارآمدتر از گل رز عمل کرده و باعث میشه هزاران پروتئین مختلف در محیط به وجود بیان. می‌بینیم که در این مدل نحوه تشکیل پروتئین ها گام به گام به شکل امروزی تولید اونها نزدیک میشه. اگرچه از بین هزاران پروتئینی که به وجود میاد اغلب اونها برای ادامه عملیات مناسب نیستن، اما در بین اونها امکان پدید آمدن پروتئین هایی که به تکثیر اختصاصی خودشون کمک میکنن نیز وجود داره. از این رو در این پروسه تکاملی به تدریج سیستم به سمت تخصصی شدن پیش میره. اگر هزاران سیستم تکثیر مواد که بدین صورت پدید اومدن مستقل نبود و مواد تولید شده خودشون رو در یک محیط مشترک بریزن، امکان ادامه حیات و تکامل براشون وجود نخواهد داشت. بنابراین وجود غشای سلولی و مستقل بودن واحدها حیاتیه. گرچه به وجود اومدن غشا به دور سیستم‌های اولیه مشکلات مربوط به سیستم باز را از بین میبره، اما از طرفی ایزوله شدن این سیستم مشکل بزرگتری رو ایجاد میکنه، چون هر سلولی برای ادامه حیات به ارتباط با مواد خارج از خودش احتیاج داره. اما غشایی که فقط از فسفولیپیدها تشکیل شده باشه امکان ارتباط با دنیای خارج رو از بین میبره. در حیات امروزی این مشکل با وجود پروتئین‌های ناقل و کانال‌های درون غشای سلولی حل میشه. اما در غشای اولیه چی؟ امکان وجود چنین پروتئین‌های پیچیده‌ای در غشای سلول اولیه بسیار بعیده. مطالعات دانشمندان نشون داده که در صورت کوتاه بودن طول رشته اسیدهای چرب و الکل فسفولیپیدها، غشا میتونه برخی از مواد رو از خودش عبور بده. طول این رشته در بدو حیات کوتاه بوده، بنابراین با تصور چنین غشایی میتونیم انتظار داشته باشیم که سیستمی پدید بیاد که نه کاملا بسته
و نه کاملا باز باشه و سلول اولیه میتونه به اندازه نیاز با دنیای خارج از خودش در ارتباط باشه. سوال دیگری که در پیدایش مواد اولیه مطرح میشه اینه که چرا در حیات امروزی فقط یک نوع ایزومر نوری از هر ماده وجود داره، یا چپگرد یا راستگرد، اما در زمین اولیه امکان به وجود آمدن هر دوی این مواد وجود داشته. احتمالاً در بدو پیدایش حیات نوع دیگه وجود داشته که از نظر ساختار مواد سازنده قرینه حیات کنونی بوده، اما برای به دست آوردن مواد اولیه رقابتی در میگیره که فقط حیات کنونی باقی میمونه و حیات قرینه حذف میشه. در این سلول اولیه تمامی مکانیزم‌های دخیل در تکامل از قبیل جهش ژنتیکی، اتصال و شکسته شدن رشته‌های دی ان ای ایفای نقش می‌کنند و روز به روز حیات رو کاملتر و پیشرفته‌تر نشون میدن. و بدین ترتیب حیات در اطراف منافذ هیدروترمال در کف برکه‌های اولیه به وجود آمد. این برکه‌ها بعدها به دریاها و اقیانوس‌ها تبدیل شدند، جای امنی که آنها را از گزند تشعشعات فرابنفش، بارش شهاب سنگ‌ها و یخبندان‌های بعدی زمین در امان نگه می‌دارند. به این ترتیب فصل جدید تاریخ کره زمین آغاز می‌شود. عصر زندگی. با تشکر از بذل توجه شما در تماشای فیلم، در ادامه توضیحاتی ضروری پیرامون آن خدمتتان ارائه می شود. همانگونه که می دانید، منشأ حیات یکی از پیچیده ترین سوالات ذهن بشر در طول تاریخ بوده و هست. با توجه به پیچیدگی موضوع نباید انتظار داشت که راه حل هم ساده باشد. اگرچه سعی ما در تهیه مستند بر این بوده است که مطالب در حد امکان ساده به تصویر کشیده شوند، اما به هر حال موضوع بسیار گسترده بوده. لازمی درک آن آشنایی با زمینه‌های متعددی از علوم تجربی است. هر نکته‌ای که در فیلم مطرح شده است موضوعی مهم در زمینه منشأ حیات است که اشاره بدان گریز ناپذیر می باشد. این مستند مدلی را ارائه می کند که به اغلب سوالات اساسی در مورد چگونگی پیدایش حیات بر روی زمین پاسخ می دهد. نکته مهم در مورد این مدل آن است که نشان می دهد منشأ حیات نتیجه روند طبیعی حوادث بر روی زمین اولیه بوده، هیچ عامل یا حادثه خارق العاده‌ای در ایجاد آن دخالت نداشته است. لازم به تاکید است که تمامی ادعاهایی که مدل بر اساس آن ایجاد شده است حاصل دستاوردهای تجربی دانشمندان صاحب نظر در این زمینه بوده. ادعایی خارج از چارچوب علمی در آن وجود ندارد. اما ببینیم مدلی که دستاوردهای دانشمندان را به صورت قطعات یک پازل در کنار هم در آرایشی دقیق به صورت تابلوی دلانگیز کامل نموده است از کجا آمده است. این مدل از کتابی که بالغ بر 15 قرن پیش تدوین گردیده اتخاذ شده است. بله، این مدل از قرآن گرفته شده است. قرآن در 10 آیه تمامی وقایع مهم منشأ حیات بر روی زمین را که از نظرتان گذشت توضیح می دهد.
در اینجا ذکر یک نکته در مورد ترجمه آیات ضروری است. بعضی از کلمات به کار رفته در این آیات دارای معانی متعدد می باشند. طبیعتاً ما آن معنی را برگزیده ایم که با موضوع مورد نظر یعنی منشأ حیات مرتبط باشد، اگرچه به علت روشن نبودن موضوع برای مفسرین گذشته ممکن است آنها معانی دیگر را برگزیده باشند. قرآن در ابتدای سوره الشعراء در اهمیت پیدایش حیات بر روی زمین چنین میگوید: بسم الله الرحمن الرحیم، تا سین میم، این است آیات کتاب روشنگر. ممکن است از اندوه اینکه چرا ایمان نمی آورند خود را هلاک سازی. اگر اراده کنیم از آسمان بر ایشان آیتی نازل می کنیم که در برابر آن گردنهایشان خاضع گردد. هیچ ذکر تازه‌ای از خداوند مهربان بر ایشان نمی آید مگر اینکه از آن روی گردان می شوند. در حقیقت تکذیب کردند، اما به زودی اخبار آنچه را مسخره می کنند به آنان می رسد. مگر در زمین دقت نمی کنند که چقدر از گونه‌های مختلف در آن برویاندیم. در این آیتی است، ولی اکثر ایشان ایمان آور نیستند. این آیات به خوبی نشانگر اهمیت منشأ حیات از نظر قرآن است. پیامبر اکرم به دنبال نشانی محکمی است که به وسیله آن بتواند حجت را بر تمامی مردم تمام کرده آنها را به حقانیت ادعا و رسالت خود معتقد سازد. این درخواست اگرچه از سر دلسوزی و محبت حضرت به عامه مردم است، اما همچنان که آیات بعدی روشن می سازند، عدم ایمان عامه ناشی از فقدان نشانه‌های محکم نیست. این امر ناشی از تصمیم تغییر ناپذیر آنها بر اعتقادات غلط خود است. با این همه قرآن به پیدایش حیات بر روی زمین به عنوان آیه‌ای بزرگ و محکم که مورد نظر آن حضرت است اشاره می نماید، گرچه باز تأکید می کند حتی این آیه هم موجب ایمان عامه نخواهد شد. در سوره العنکبوت آیه 20 چنین آمده است: بگو در زمین بگردید و بنگرید که چگونه خداوند آفرینش را آغاز کرده است. خداوند به همین گونه جهان آخرت را ایجاد می کند. یقینا خدا بر همه چیز تواناست. این آیه تدبر و تحقیق در مورد منشأ حیات روی زمین را وظیفه هر مسلمانی قرار می دهد، چرا که روشن شدن چگونگی این امر چگونگی خلقت جهان آخرت را روشن می کند. نکته مهمی که در این آیه مطرح شده است دستور جستجو و مطالعه در زمین برای کشف و بررسی شواهد پیدایش حیات بر روی آن است. تا همین اواخر تصور دانشمندان بر این بود که چون تکوین حیات حداقل 4 میلیارد سال قبل رخ داده، هیچ اثری از آن در زمین کنونی باقی نمانده است. اما کشف شواهد جدید زمین شناسی حاکی از وجود مواد عالی پیشزیستی در ناحیه پیلبارا در غرب استرالیا میتواند دلیل روشنی بر صحت نظر قرآن باشد. سوره فصلت آیه 9 و 10: بگو آیا شما به کسی که زمین را در 2 روز آفرید کافر هستید و برای او همانندهایی قرار می دهید؟ او پروردگار جهانیان است. او در زمین کوههای بلند از فراز آن قرار داد و در آن برکت داد و مایه های حیات آن را در 4 روز یکسان برای همه سائلان مقدر کرد. سپس به آسمان پرداخت در حالی که به صورت دود بود. آیه اول نشانگر خلقت زمین در 2 مرحله می باشد. این 2 مرحله کدامند؟ در کتاب و فیلم مستند منشأ و شکل‌گیری منظومه شمسی دکتر رستگار این 2 را که مرحله دحو و تهو زمین است روشن نموده است. در مرحله اول
زمین در درون سحابی خورشیدی ایجاد شده و رشد می کند. مرحله دوم پس از شروع فاز تیتوری خورشید آغاز می گردد. در این مرحله زمین در اثر ریزش شهاب سنگ ها و دنباله‌دارها بزرگ می شود. آیه دوم به ایجاد کوههای عظیم در زمین از فراز آن اشاره می کند. قرآن در آیات متعدد ایجاد کوههای عظیم بر روی زمین در این دوران را ناشی از قرار دادن و یا ریختن آنها از فراز آن می داند که اشاره به ریزش شهاب سنگ ها و نقش آنها در ایجاد کوههای اولیه است. در ادامه آیه به برکت دادن زمین که همانا آماده سازی آن برای ایجاد حیات است اشاره دارد. همان گونه که در مستند آمده است، این برکت ناشی از ریزش دنباله‌دارها که حاوی آب و مواد عالی هستند می باشد. نکته مهم در ادامه آیه ایجاد اقوات یا مواد حیاتی در 4 دوره بر روی زمین است. این 4 دوره کدامند؟ چه شرایطی داشتند؟ چه مواد حیاتی در هر دوره ایجاد شدند؟ اینها موضوعاتی است که به صورت مفصل در مستند مورد بررسی قرار گرفتند. در واقع اسم مستند نیز از این آیه گرفته شده است. در آیه 3 آمده است که در پایان این دوران خداوند به آسمان پرداخت در حالی که دود بود. منظور و اهمیت موضوع چیست؟ همانگونه که می‌دانید دود ترکیبی از گازهای H2O، CO2 و N2 می باشد. قرآن با اشاره بدین امر روشن می سازد که تغییرات جوی در طی 4 دوره چگونه و به چه سمتی بوده است. همانگونه که در مستند بدان اشاره شده است، جو زمین در ابتدای دوره دوم ایجاد این کره دارای ترکیبی کاملا احیایی و متشکل از گازهای H2، CH4، NH3 و CO بوده است. با تغییر جو به سمت اکسیدی 4 دوره پدید می آیند که در هر دوره مواد عالی معینی ایجاد می شوند. این تصویر که از مستند شکلگیری منظومه شمسی آورده شده است نشان دهنده 2 مرحله ایجاد منظومه شمسی از جمله زمین می باشد. این 2 مرحله به وسیله فاز تیتوری از یکدیگر جدا می شوند. در پایان مرحله اول زمین دارای ترکیبی کاملا احیایی است. با شروع مرحله دوم و ریزش شهاب سنگ ها و دنباله‌دارها قشر خارجی زمین به تدریج اکسیدی شده و دورانهای 4گانی پیدایش حیات شروع می گردند. این تصویر طول دوران اول کمتر از 1,000,000 سال، دوران هیدروستاتیک سحابی، دوران فترت بین 2 دوره اول و دوم حدوداً 1,000,000 سال و دوران دوم صدها میلیون سال را نشان می دهد. این تصویر همانگونه که مشاهده می کنیم چشماندازی در مورد چگونگی تشکیل زمین از مجله معتبر ساینس مورخ ژوئیه سال 2009 است. نویسندگان این چشمانداز از صاحب نظران بنام در این زمینه می باشند. نکته مورد نظر در کادر آورده شده که ترجمه آن چنین است: تحقیقات جدید در مورد ماهیت ایجاد هسته و سن ماه حاکی از این است که مرحله اول رشد زمین کمتر از 10 میلیون سال طول کشیده و دارای شرایطی احیایی بوده است. مرحله دوم که دارای شدت بیشتر و شرایطی اکسیدی بوده حدوداً 100 میلیون سال طول کشیده و احتمالاً به دنبال وقفه‌ای طولانی بوده است. این حقایق برخلاف باور دیرپایی است که جمع شدن زمین از شهاب سنگ ها را به صورت پیوسته و با شدت تصاعدی کمشونده میپندارد. بنابراین
بر اساس مستندات علمی زمین در 2 مرحله در شرایط احیایی و اکسیدی ایجاد شده است. مستنداتی که با تئوری کانت لاپلاس متضاد و مطابق با نظریه قرآن از چگونگی شکلگیری منظومه شمسی است. اگرچه قرآن ایجاد مواد حیاتی را در 4 دوره مطرح می سازد، اما ظاهراً این کتاب توضیحی در مورد خصوصیات این دورانها ارائه نمی کند. از آن مهمتر اینکه به نظر می رسد در قرآن دیگر هیچ آیه‌ای که توضیح چگونگی پیدایش حیات باشد وجود ندارد. اما چنین نیست. قرآن توضیحات خود را در قالب چگونگی خلقت انسان بیان نموده است. علت امر این است که از نظر قرآن خلقت انسان وابسته به خلقت سیستم حیات یا بیوسفر به طور کلی است. آیات 1 و 2 سوره الانسان. بسم الله الرحمن الرحیم. آیا بر انسان روزگارانی طولانی نگذشت که چیز قابل ذکری نبود؟ ما انسان را از نطفه مختلطی آفریدیم که می آزمودیمش تا سپس شنوا و بینایش ساختیم. این آیات به خوبی نشان می دهد که در گذشته‌ای بسیار دور انسان به صورت حیاتی تک‌سلولی در طبیعت بوده است. به عبارت دیگر قرآن همان تک‌سلولی اولیه را انسان می نامد. این انسان